شنوندگان عزیز، آیه 94 سوره مبارکه اعراف که بعد از ذکر سرگذشت جمعی از پیامبران بزرگ و پیش از پرداختن به سرگذشت موسی بن عمران آمده، اشاره به چند اصل کلی است که در همه ماجراها دیده می شود. نخست می گوید و ما در هیچ شهر و آبادی پیامبر نفرستادیم مگر این که اهل آن را به ناراحتی ها و خسارت ها گرفتار ساختیم، شاید به خود آیند و به سوی خدا بازگردند و تضرع کنند. و ما ارسلنا فی قرية من نبی الا اخذنا اهلها بالبأساء و الضراء لعلهم یضرعون. و این برای آن است که مردم تا در ناز و نعمتند کمتر گوش شنوا و آمادگی برای پذیرش حق دارند، اما هنگامی که در تنگنای مشکلات قرار می گیرند و نور فطرت و توحید آشکاراتر می شود، بی اختیار به یاد خدا می افتند و دلهایشان آماده پذیرش می شود. ولی این بیداری که در همه یکسان است، در بسیاری از افراد زودگذر و ناپایدار می باشد و به مجرد برطرف شدن مشکلات بار دیگر در خواب غفلت فرو می روند. ولی برای جمعی نقطه عطفی در زندگی محسوب می شود و برای همیشه به سوی حق باز می گردند. به همین دلیل خداوند متعال در آیه 95 این سوره مبارکه می فرماید هنگامی که آنها در زیر ضربات حوادث و فشار مشکلات تغییر مسیر ندادند و همچنان در گمراهی خود باقی ماندند، سپس ما مشکلات را از آنها برداشتیم و به جای آن گشایش و نعمت قرار دادیم تا آنجا که بار دیگر زندگی آنها رونق گرفت و کمبودها به فزونی تبدیل شد و مال و نفرات آنها فراوان شد. ثم بدلنا مکان السیئة الحسنة حتی عفو. به هنگام برطرف شدن مشکلات، به جای این که به این حقیقت توجه کنند که نعمت و نقمت به دست خداست، به این منطق متوسل شدند که اگر برای ما مصائب و گرفتاری هایی پیش آمد چیز تازه ای نیست، و گفتند پدران ما نیز گرفتار چنین مصائب و مشکلاتی شدند. و قالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء. دنیا فراز و نشیب دارد و برای هر کس دوران راحتی و سختی بوده است. سختی ها امواجی ناپایدار و زود گذرند. در پایان قرآن می گوید هنگامی که کار به اینجا رسید و از عوامل تربیت بهره ای نگرفتند بلکه بر غرور خود افسودند، ناگاه آنها را به مجازات خود گرفتیم در حالی که آنها هیچ خبر نداشتند و غافلگیر شدند، و به همین دلیل مجازات برای آنها بسیار دردناک بود. فأخذناهم بغتة وهم لا یشعرون. قرآن مجید در آیه 96 سوره مبارکه اعراف و آیات بعد برای نتیجه گیری از آیات قبل می گوید اگر مردمی که در این آبادی ها و نقاط دیگر روی زمین زندگی داشته و دارند به جای طغیان و سرکشی و تکذیب آیات پروردگار و ظلم و فساد ایمان می آوردند و در پرتو آن تقوا و پرهیزکاری پیشه می کردند، نه تنها مورد خشم پروردگار و مجازات الهی واقع نمی شدند، بلکه درهای برکات آسمان و زمین را به روی آنها می گشودیم. ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. منظور از برکات زمین و آسمان نزول باران و روییدن گیاهان است، ولی متاسفانه آنها صراط مستقیم که راه سعادت و خوشبختی و رفاه و امنیت بود رها کردند و به تکذیب پیامبران خدا پرداختند
و برنامه های اصلاحی آنها را زیر پا گذاشتند. ما هم به جرم اعمالشان آنها را کیفر دادیم. ولکن کذبوا فاخذناهم بما کانوا یکسبون. قرآن کریم در آیه 97 سوره مبارکه اعراف برای تأکید بیشتر روی عمومیت این حکم و اینکه این قانون مخصوص اقوام پیشین نبوده بلکه امروز و آینده را نیز در بر می‌گیرد می‌گوید: آیا اهل آبادی‌ها خود را از مجازات‌های ما در امان می‌دانند که شب هنگام در موقعی که در خواب خوش آرمیده‌اند به صورت صاعقه‌ها و زلزله‌ها و مانند آن بر آنها فرو ریزد؟ افأمن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا بیاتم و هم نائمون. و در ادامه در آیه 98 میگوید: ما یا این که مجازات های ما به هنگام روز در موقعی که غرق انواع بازی ها و سرگرمی ها هستند دامان اهل این آبادی ها را بگیرد. او امن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا زهم و هم یلعبون، یعنی آنها در همه حال در روز و شب، در خواب و بیداری، در ساعات خوشی و ناخوشی، همه در دست قدرت خدا قرار دارند و خداوند با یک فرمان می تواند همه زندگی آنها را در هم بپیچد. آری تنها در یک لحظه و بدون هیچ مقدمه ممکن است انواع بلاها بر سر این انسان بی خبر فرود آید. در آیه 99 این سوره مبارکه باز به شکل دیگر و به بیان تازه‌ای این حقیقت را تأکید می کند و می گوید: آیا این مجرمان از مکر الهی ایمنند؟ در حالی که هیچ کس جز زیانکاران خود را از مکر خداوند در امان نمی دانند. افأمنوا مکر الله فلا یأمنوا مکر الله الا القوم الخاسرون. منظور از مکر الهی آن است که خداوند مجرمان را با نقشه های قاطع و شکست ناپذیر بدون اختیار خودشان از زندگی مرفه و هدفهای خوشگذرانی باز می دارد و این اشاره به همان کیفرها و بلاهای ناگهانی و بیچاره کننده است. آیه 100 سوره مبارکه اعراف بار دیگر برای بیدار کردن اندیشه های خفته اقوام موجود و توجه دادن آنان به درس‌های عبرتی که در زندگانی پیشینیان بوده است می‌گوید: آیا کسانی که وارث روی زمین بعد از صاحبان آن می‌شوند از مطالعه حال پیشینیان متنبه نشدند که اگر ما بخواهیم می‌توانیم آنها را نیز به سبب گناهانشان هلاک کنیم و به همان سرنوشت مجرمان گذشته گرفتار سازیم؟ اولم یهد للذین یرثون الارض من بعد اهلها ان لو نشاء و اصبناهم بذنوبهم. و نیز می توانیم آنها را زنده بگذاریم ولی به سبب غوطه ور شدن در گناه و فساد بر دلهایشان مهر می نهیم، یعنی درک و شعور و حس تشخیص را از آنها می گیریم آنچنان که هیچ حقیقتی را نشنوند و هیچ اندرزی را نپذیرند و در زندگی حیران و سرگردان شوند. و نطبع علی قلوبهم فهم لا یسمعون.